سلام، نازی هستم از کانال یوتیوب من. خیلی خوش اومدید. امروز میخوام 3 عطر خوشبو و خنک و تابستونی از برند ورساچی مورد بررسی قرار بدم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برند ورساچی یک برند ایتالیایی هستش که در سال 1978 توسط جیانی ورساچی تأسیس شده. جیانی ورساچی در سن 51 سالگی جلوی درب منزلش توسط یک فرد 27 ساله مورد اصابت گلوله قرار گرفتش و بعد از اون خواهر و برادرش اداره کمپانی ورساچی رو به عهده گرفتن. اولین عطری که میخوام مورد بررسی قرار بدم عطر پورفم دیرن بلو هستش. یک عطر خنک و تابستونی مخصوص استفاده برای بهار و تابستون هستش. ادو پرفیومه و موندگاری اون 4 تا 8 ساعته. سیاج نسبتا خوبی داره. در نظر بگیرید عطر خنک هستش و شما باید در طی روز چند بار اون رو تمدید بکنید. معمولا عطرهای خنک عطرهایی نیستن که ماندگاری خیلی بالایی داشته باشن. عطری هستش که نعنای هندی و یاس شما رو همراهی میکنه. یک عطر گلی میوه‌ای هستش. یک عطر تازه، شیرین، چوبی و ممکنه یک وایب شامپو، یک حس تمیزی به شما بده که واقعا قصدشون هم این بوده که این حس رو به شما منتقل بکنن، چون نوت‌هایی که توش به کار رفته نوت‌هایی هستن که حس تمیزی رو در واقع القا میکنن. ممکنه اولش که استفاده بکنید زیاد جذبتون نکنه، باید بهش زمان بدین و بعد از اون به نظر من جذابتر میشه. به خاطر اون یاس و نعنایی که داره داخلش، رنج سنیش یکم بالاتر میره، یکم 25 سال به بالا میشه، ولی باز هم جذاب هستش و دختر خانم‌های جوان واقعا میتونن استفاده کنن و لذت ببرن. مناسب استفاده برای محل کارتون، دانشگاه، پیاده روی، قرارهای دوستانه، دور همی‌ها، قرار در واقع 2 نفره. این روزانه است، یک عطر روزانه ای هستش و عطری هستش که سال 2017 به بازار اومده. مدل تبلیغاتی این عطر بلاحدید هستش. ویدیو تبلیغاتی این عطر رو ببینیم و بیایم تا من در مورد نوت‌های اون هم به شما بگم. Dylan Blue Pour Femme by Versace. نوت‌های اولیه اون سیب سبز، انگورفرنگی سیاه، شبدر، گل فراموش هم نکن و نعنای ارغوانی هستش. نوت‌های میانی هلو، میوه گل سرخ، روز، یاس و یک نوت شیمیایی به نام پتالیا هستش که رایحه‌های گلی لطیف از گل 100 تومانی زنبق دره و یک تهش یک حالت میوه‌ای در واقع به شما میده. و نوت‌های پایانی مشک سفید، روایح چوبی، صمغ جاوی، نعنای هندی. صمغ جاوی هم که از گیاه استیراکس میاد و در مورد مشک سفید هم بهتون بگم وقتی مشک سفید داخل عطر هست اون هم باز یک نوت شیمیایی هستش. همونطور که میبینید از نوتاش که میبینید در واقع اولش میوه‌ای هستش و بعدش در واقع روایح گلی واقعا خودشون راحت نشون میدن. تازه است و ممکنه اولش که استفاده میکنید حس گرما به شما بده، چون خودم که اول استفاده کردم یه حس گرمی ازش گرفتم، احساس کردم یه عطر گرمی هستش، ولی واقعا یک عطر خنکی هستش و وقتی تو تابستون ازش استفاده بکنید خودش رو واقعا نشون میده.
اگر اولین بار هستش که ویدیو رو میبینید لطفا کانال من سابسکرایب بکنید، چون قراره کلی ویدیوهای جذاب و جالب در مورد عطرهای مختلف براتون بذارم. پس حتما زنگوله بغلش رو هم بزنید تا وقتی ویدیو جدیدی رو منتشر کردم از دست ندیم. عطر بعدی که میخوایم در مورد صحبت کنیم عطر پورفم دیلن ترکویز هستش، به معنی آبی فیروزه‌ای. عطری هستش که سال 2020 به بازار اومده. غلظت اون ادو تویلت هستش. 2 تا 4 ساعت روی پوست ماندگاری داره، ولی من اون رو که امتحان کردم بیشتر از 2 ساعت روی پوست من ماندگاری داشت. ولی روی لباس ماندگاری خوبی داشتش، یعنی حداقل یه روز رو ماندگاری داشتش روی لباس. عطر خنک و تلخی هستش، یا میتونیم بهش بگین ترش و تلخ هستش. یک عطر بهار و تابستونی هستش. عطر فوق‌العاده فرش و تازه‌ای هستش. بعضیا میگن خیلی بوی مرکبات میده، انگاری دارید یه عطر پرتقالی به خودتون میزنید، ولی من با این نظر موافق نیستم. اونقدری هم مرکباتی نیستش و یک عطر واقعا بازیگوشی هستش، میتونم اینطوری بهتون بگم. عطر گلی چوبی مشکی هستش، کاملا زنونه هستش، برای استفاده روزانه، محل کار، دانشگاه، قرارهای دوستانه، 2 نفره. عطر واقعا مناسبی هستش. پخش بو و سیاژ نسبتا خوبی داره. در نظر بگیرید که یه عطر خنکی هستش دیگه، ولی باز نسبت به اون خنک بودنش به نظر من پخش بوی خوبی داره. باید در طی روز چند بار اون رو هم مجدد تمدیدش کردش، ولی چون ادو تویلت هستش یکم اون رد بوش نسبت به ادو پرفیوم خب قاعدتا بهتر هست. وقتی من اون رو استفاده کردم و تستش کردم، در انتها یه حس عطرهای شانل رو به من دادش. این رو در هم خودم حس کردم، هم بازخورد داشتم از اطرافیانم. یعنی اون رو احساس کردم که من عطر شانل استفاده کردم در صورتی که من این عطر رو استفاده کردم. مدل تبلیغاتی این عطر هیلی بیبر هستش. ویدیو تبلیغاتی این عطر رو ببینیم بیایم تا من در مورد روایح اون به شما بگم. We just go where the night is. Don't care what the wrong or the right is. Don't care if we ain't invited. We just go where the night is. We just go where the night is. Don't care what the wrong or the right is. Don't care if we ain't invited. We just go where the night is. Dylan Turquoise, the new fragrance for her by Versace. من در واقع تستر اون رو تهیه کردم، چون خواستم ببینم بوش چجوریه تا بتونم در واقع شیشه بزرگ رو هم بگیرم. نگاه کنید چه جالب، نوت‌های اون رو هم در واقع نوشته و ببینید چقدر شیشه جذاب و جالبی داره. اول نوت‌های اون رو برای شما بگم و بعد از اون رو تست کنیم و ببینیم چه حس و حالی داره. نوت‌های اولیه‌اش لیمون، پرتقال ماندارین، فلفل صورتی. نوت‌های میانی گواوا، گل فریزیا، جوانی انگور فرنگی سیاه، یاسمن. نوت پایانی کلیر وود، موش، چوب سدر. همونطور که میبینید دقیقا روایحی هستش که واقعا من دوستشون دارم داخل عطرها و یک عطر مرکباتی، چوبی، میوه‌ای، مشکی و معطر گلدار گرمسیریه و در آخر یکم پودریه و من خیلی دوستش دارم. من این رو توی زمستون در واقع حتی تستش کردم و به نظر من با اینکه یه عطر خنک هستش خودش رو خوب تو زمستون نشون دادش. در واقع توی تابستونش رو دیگه نمیدونم. بچه این تسترش ببینید چقدر جالبه. تسترها معمولا حالتی هستن که شما کل این عطر رو باید خالی کنید، ولی این حالت اسپری داره روی دست. من نمیدونم این کمپانی‌ها چرا یک کم بیشتر توش نمیریزن آخه این رایحه رو. حالا اگه بخوام برای تبلیغاتی استفاده بکنن شیشه مجانی به مردم میدن، ولی تو این تستراش که ما خریداریشون بکنیم اینقدر کم میریزن.
خلاصه من گزارش کنیم بهشون. بذاریم ببینم. به به وای گلی، به به گلی نرم، واقعا اولش بوی پرتقال، لیمو، اون فرش بودن، تازه بودن و خیلی نرمه، عطر نرمیه، عطر نیستش که وقتی میزنین بخوره تو صورتتون و واقعا باورتون نمیشه. قشنگ حس عطرای شنل رو من ازش دریافت میکنم. فکر میکنم به خاطر اون فلفل صورتی که داخلش داره. گواوا، وای بچه ها عالیه. یک تایمی که میمونه اون حالت استوایی بودنش رو نشون میده. خدا رو شکر یاسمن زیاد توش نداره، چون من گل یاس رو زیاد خوبه ها، ولی هر چقدر گل یاسش ملایم تر باشه به نظر من جذاب تره. خوشبوه بچه ها، خیلی عطر نرم، دخترونه، بازیگوش. من که دوستش دارم. از بین این 3 تا عطرایی که در واقع حالا یکی دیگهش مونده که در مورد صحبت بکنیم، این رو خیلی بیشتر میپسندم. حالت تمیزی داره، شیرینیش خیلی ملایمه، بیشتر رو به تلخی میره، به تلخی و ترشی میره. شیرینی خیلی ملایمی داره، خیلی نرمه. ممکنه یه حالت صابونی و پودری ازش دریافت بکنید ولی خیلی کمه، خیلی ظریفه. جوانی انگور فرنگی سیاه. بچه انگور فرنگی سیاه هم از خود اون میوه‌اش استفاده میکنن، هم از برگش استفاده میکنن، هم از جوانش استفاده میکنن. هر 3 تای اینا در واقع حسای متفاوتی رو دارن. باهاتون میمونه. نمیتونم نوت خاصی رو بهتون بگم که همراهتونه. همون فرش بودن، تازه بودن، سبز بودن، ملایم بودن، تمیز بودن و یکم هم مرکباتی بودن داخلشه. به نظر من ورساچه خواسته با این 3 تا عطرش رد پای عطرهای دیگه‌اش رو هم در واقع داخل اینا داشته باشه که استفاده که میکنید احساس کنید که این عطر ورساچی هستش، یعنی خیلی دور نرید. میخواستید رد پای عطر رو در واقع تو این 3 تا عطر نگه داره. خیلی خوب. رنج سنی برای استفادهش به نظر من دخترون است. به نظر من دخترانه است. یه دختری که دائم بیرون فعالیت میکنه، میخواد این عطر رو اسپری کنه، استفاده کنه، فرش بشه، تازه بشه. عطر دخترانه ایه. دانشگاه میخوایم بریم، باشگاه میخوایم بریم. خیلی هم میگن مرکباتی شدیده، ولی واقعا من مرکباتی خیلی شدیده ازش دریافت نکردم. کاملا زنونه است، یونیسکس نیستش. اگه طرفدار عطرای شیرین نیستین این انتخاب کنین چون عطر تلخی هستش. خب بریم سراغ عطر بعدی، پرفیوم دیلن پرپل یا ورساچی بنفش. عطری هستش که سال 2022 به بازار اومده. عطر ادو پرفیوم موندگاری اون 4 تا 8 ساعت هستش. من اون رو روی پوستم تست کردم. 4 ساعت، یعنی دیگه به 4 ساعت رسید داشت محو میشد دیگه از روی پوستم. روی لباس هم میگم زیاد 4 تا 5 ساعت موندگاری داشتش. عطری هستش که شما باید در طی روز چند بار رو تمدید بکنید. عطر خنک و تابستونی هستش، مخصوص استفاده برای بهار و تابستون. عطر کاملا زنانه‌ای هستش. عطری هستش که اگه اولش اسپری کنید ممکنه باز هم جذبتون نکنه. این عطر رو هم باید بهش زمان بدیم، ولی این هم مثل عطرهای دیگه حس تمیزی به شما میده. پخش بوی نسبتاً خوبی داره. میگم ماندگاری نداره، ولی تو همون زمانی هم که شما ازش استفاده میکنید پخش بوی خوبی داره. باز هم یک عطر روزانه‌ای هستش برای دانشگاه، محل کار، قرارهای دوستانه، قرارهای 2 نفر عاشقانه میتونید ازش استفاده کنید. عطر ملوس و دخترونه‌ای هستش. گلی میوه‌ای هستش، گلدار میوه‌ای، مرکبات، کهربا، مشتدار، چوبی، تر و تازه است. یه حس ممکنه دریایی ازش بگیرید و یه کوچولو تند و تازه‌ای. اونم انتهاش اونقدری اولش نیستش، بیشتر حس تمیزی میگیرین ازش. مدل تبلیغاتی این عطر آیریس لو هستش. بریم ویدیو تبلیغاتی این عطر رو هم ببینیم و بعد در مورد نوت‌های اون با هم صحبت کنیم.
like a dream. Dylan Purple by Versace. خیلی خب نوت‌های ابتدایی اون گلابی، تورنج و بیتر اورنج هستش. میگم توی ایران ما اونقدر تنوع در واقع مرکباتی نداریم، به خاطر همین من تو اینترنت گشتم چیزی در مورد پرتقال تلخ یا نارنجی تلخ ندیدم. ما یه نارنج داریم، یه پرتقال داریم دیگه. بیتر اورنج من تو ایران در واقع در موردش چیزی نشنیدم، به خاطر همین حالا میتونیم همون بگیم یا بیتر اورنج یا میتونیم بگیم نارنج تلخ یا پرتقال تلخ. حالا مهم نیستش، فقط اینکه اسم مرکباتی بودن رو در واقع القا میکنه. بچه‌ها تو این عطر نوت‌های شیمیایی زیاد داره. نوت‌های میانی فریزیا، نوت شیمیایی بعدی پامروز هستش که همون در واقع القا کننده گل روزه، بعدیش گل ماهونیا و نوت‌های پایانیش هم باز نوت شیمیایی امبراکسن هستش که یکی از اجزای اصلی بوی عنبر هستش و در اساسی برای ایجاد نوت عنبر و تثبیت عطر ازش استفاده میکنن. نوت شیمیایی بعدی ایزوی سوپر هستش که در واقع یه حالت چوبی القا میکنه توی عطر. نوت بعدی هم در واقع مشک مصنوعی هستش به نام سیلکولایت و نوت بعدی سدر و درخت بلامبرا که درخت بلامبرا فکر کنم نوت جدیدی هستش. خیلی خوب، همونجور که میبینید اولش فوق‌العاده مرکباتی میوه‌ای و بعد گلی میشه و در انتها چوبی. خیلی خوب، من دکانت این عطر رو تهیه کردم چون می‌خواستم ببینم بوش چجوریه و در واقع با شما هم در میون بذارمش. بذارید من این رو استفاده بکنم. شیرینه، برخلاف عطر قبلی ترکویز، این یکی پرپل شیرین ملیح دخترونه است. خیلی شیرینی جالبی داره، یه حالت انگاری خوشمزه طور هم هست. اولش که اسپری میکنید خیلی فرشه، خیلی تازه است. نمیتونید این هم مثل عطر قبلی نمیتونید بگید که نوت خاصی در واقع ازش میگیرید. این هم خیلی نوت خوشمزه‌ای داره، خیلی شیرینه، خیلی ملوسه. بعد از اینکه نوت‌های اولیش و اون حالت مرکباتیش میره، البته باز هم من بیشتر گلابی رو ازش دریافت کردم تا تورنج و در واقع نارنج رو، میره رو به در واقع نوت‌های گلیش، فریزیا، روز و گل ماهونیا که واقعا به نظر من جذاب و لطیف هستن. بچه‌ها یه عطر دخترانه است. اگه این سه تا عطر رو بخوایم بذاریم کنار هم دیگه، در واقع ورساچی آبی به نظر من یکم خانمانه است، یکم رنج سنیش بالاست. در واقع ورساچی آبی فیروزه یکم میشه گفت بازیگوش دخترانه است، تر و تمیزه و ورساچی بنفش خیلی ملیحه، خیلی دخترونه است. این هم عطری هستش که باید بهش زمان بدیم. ماندگاری کلا این سه تا عطر ماندگاری آنچنانی براتون ندارن چون عطرهای خنکی هستن. باید در طی روز چند بار از در واقع اسپری کنید، استفاده کنید، ولی به نظر من هر سه تاشون جذاب هستن، هر سه تاشون برای استفاده روزانه فوق‌العاده مناسب هستن. باید ببینید که در واقع به چه گروه بویایی علاقه دارین و از بین اینها یکی رو انتخاب کنید. خیلی به نظر من خیلی عطر ملیح و دخترانه‌ای هستش. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. اگه تجربه استفاده از این عطر رو داشتین لطفا داخل کامنت بر من بنویسید. دوست دارم بدونم که نظراتتون چجوری هستش و با نظر من موافقین یا نه. خیلی ممنونم، شاد و خوشبو باشین. خداحافظ.